دوستان عزیزم سلام. توی این آموزش میخوام راجع به مبحث اپلیکه براتون یه مقدار توضیحات رو ارائه بدم تا بریم سراغ دوخت. ببینید دوستان، کاری مثل این پاپیون کاملا مشخصه که اپلیکه شده، یعنی ابتدا روی بیسی مثل تور، حریر شیشه‌ای، تور ژاپن یا حتی پارچه آستری کار شده، بعد روی لباس نصب شده. تور ژاپن در واقع یه توری هست که بسیار بافت محکمی داره، از هیچ جهتی هم کشش نداره، کاملا بافتش منسجمه و به هیچ عنوان ریش نمیشه. بنابراین یکی از بهترین گزینه‌ها برای اجرای اپلیکه هست. البته شما روی حریر شیشه‌ای یا پارچه‌های بسیار نازک آستری هم میتونید اپلیکه رو بسازید، اما دیگه به اندازه تور ژاپن ایستایی نخواهد داشت. یکی از مزیت‌های اپلیکه اینه که دوختش نسبت به دوخت مستقیم روی لباس خب راحت‌تر. شما توی کارگاه کار انجام میدید، میتونید به پای نگهدارنده وصلش کنید و دوخت سریعتر راحت‌تری داشته باشید. مورد بعدی که از این که شما میتونید اپلیکه رو اجرا کنید، بفرستید مشتری خودش به چند تا کوک ساده روی لباسش نصبش کنه و نیازی نیست حتما لباس مشتری دست شما باشه. و خب شما خیلی میتونید روی پارچه هایی که حساسیت بالایی دارن یا پارچه هایی که اصلا نمیشه انقدر دوخت ظریف کرد مثل پارچه های بافتنی کاملا طرحو به صورت اپلیکه اجرا کنید، بعد با کوک روی کار نصبش کنید، دقیقا مثل همین کار که توی تصویر میبینید. یک همچین گل ها و طرحهایی به راحتی قابلیت اپلیکه شدن داره و نکته که وجود داره اینه که هر الگویی شما نمیتونید اپلیکه کنید. حالا راجبش توی ادامه براتون یه مقدار توضیح میدم. حتی این گل ها هم به همون صورت این پاپیون و شما دستتون توی اپلیکه کردن خیلی بازه. به طور کلی برای اپلیکه کردن من اینجا از تور ژاپن مشکی استفاده کردم، چون بیس کاری که میخوام اپلیکه روش اجرا کنم مشکی هستش. یک سری متریال نقره‌ای من اینجا جمع کردم، مثل ملیله شکسته کریستال، پورلک، منجوق، ملیله کامل، ملیله پیچ و هر متریالی که توی رنگ نقره‌ای داشتم و اینجا جمع کردم. کارگاه نیاز داریم، نخ و سوزن و الگوی مد نظرمون. دوستان عزیز ببینید، شما هر طرحی رو نمیتونید اپلیکه کنید. طرحتون باید یک سری خصوصیاتی داشته باشه. توی کانال الگوها همه این طرحها هستن. من اونایی که قابلیت اپلیکه شدن دارن و اینجا بهتون نشون میدم. مثلا همچین طرحی فوق العاده است برای اپلیکه کردن، اینجوری که داخل کار و دور کار خالی میشه و این قسمت طرح کاملا با آجیلوزی یا هر نوع دوختی که دوست داشته باشین پر میشه. این طرح هم همچنین. من حالا اینجا تمام طرحهایی که میشه به صورت اپلیکه اجراشون بکنید و از کانال الگوهامون انتخاب کردم و بهتون نشون میدم. ساده ترین دوخت اپلیکه ها آجیلوزیه. مثل این طرح ببینید دور تا دور طرح با ملیله کامل یه دوخت رفته که مرز کار مشخص باشه. البته این کار روی خود لباس اجرا شده، ولی شما همون طرح بنفش رو میتونید اپلیکه هم بکنید. بعد داخلش رو آجیلوزی کردن. اما این طرح که دور و برش خیلی صاف نیست و پراکنده است، حتما باید روی خود لباس اجرا بشه. ولی این همچین طرحهای صافی خیلی راحت میشه با در واقع اپلیکه اجراشون کرد. این طرح پروانه ها چون طرح یک تکه و منسجم هستن، کاملا قابلیت اجرا به صورت اپلیکه رو دارن. حالا مثلا شاخکش رو بعدا میشه روی لباس دوخت کرد. همچین طرحی که شاخ و برگ داره و امکان برش دقیق دور طرح نیست، به هیچ عنوان برای انجام اپلیکه پیشنهاد نمیشه. بنابراین شما هم استفاده نکنید، چون کار تمیزی از آب در نمیاد. در ادامه این طرح‌ها رو داریم که اینا هم خیلی راحت و خوب و عالی میتونن همشون اپلیکه بشن. اینجا فقط طرح این گل قابلیت اپلیکه شدن نداره، چون داخلش فضای خالی داره و خب جالب نمیشه. این گل روزی که داریم خیلی عالیه. بعضی طرح‌ها مثل طرح بالا که یه فضای خیلی کمی باید خالی بشه، اصلا نیاز نیست شما فضا رو خالی کنید. بعد از دوخت طرح اصلا دیده نمیشه فضاهای کوچیک. همچین طرحهایی هم برای اپلیکه کردن فوق‌العاده‌ان. هم یه دوخت سنگین، شما فکر کنید این همه دوخت روی لباس باید پیاده شه، خب خیلی به لباس آسیب میزنه. اما اگه اپلیکه بشه فقط دور کار باید کوک بخوره. این طرح هم همچنین و این مدل‌های پاپیون هم برای اپلیکه کردن فوق‌العاده هستن. تمام این طرح‌ها شما اگه نخواهید حتی وقت زیادی هم بذارید، با تکنیک آجیلوزی و با یک سری متریال توی طیف رنگی مد نظرتون میتونید به راحتی دوختشون رو انجام بدید. حتی از این برگا میتونید توی تعداد زیاد کار کنید، بری کنید و روی لباستون نصب کنید. برای شال و روسری هم خیلی مناسب هست. حالا بریم سراغ شروع دوختمون و نکات اپلیکه. مرحله اول انداختن تورمون داخل کارگاهمون هست. تور ژاپن چون هیچ گونه و از هیچ جهتی کشش نداره،
انداختن توی کارگاه دیگه خیلی راحت تر، نکته خاصی نداره. زیاد نیاز نیست که شما از هر طرف بیاید تور رو بکشید. خیلی راحت روی کارگاه قرار میدید، پیچش رو صفر میکنید، یه مقدار کوچولو از اطراف میکشید و کامل پیچ رو صفر میکنید. تور اطراف کارم حتما بچینید که موقع دوخت اذیتتون نکنه. برای انتقال طرح یا کشیدن طرح هم از خودکاره اکریلی، مداد خیاطی یا هر چیزی که روی تور بکشه میتونید استفاده کنید. دوستان ببینید، شما برای اپلیکه ها میتونید از همون الگوهایی که بهتون نشون دادم استفاده کنید یا حتی یک سری شکلای هندسی رو بکشید، حالا شما با خطکش و صاف و مرتب تر. همین اپلیکه های مستطیل و مربع و دایره و اینا میتونه روی لباس چیدمان باشه و طرحهای خیلی خوشگلی به شما بده. من به صورت دست آزاد چند تا طرح اینجا کشیدم و تصمیم دارم که روی طرح مستطیل برای شما دوخت اپلیکه رو انجام بدم. در ابتدا برای شروع کار من سوزنم رو نخ کردم و انتهای اون رو گره زدم. چون دارم روی تور کار میکنم باید کاری بکنم که این گره انتهای نخ من به هیچ عنوان از داخل تور در نیاد. بنابراین میام و به این صورت عمل میکنم، سوزنم رو از کار میارم بیرون و همون حوالی دوباره میبرم داخل کار و ببینید زیر کار کاملا مشخصه. از بین نخم سوزنم رو رد میکنم و میکشم تا یک گره بیفته و دیگه مطمئن باشم که گره انتهایی در نمیره. شما میتونید دور طرحتون رو بیاید با یه متریالی مثل ملیله یا مثلا 2 تا ملیله شکسته یا 3 تا دونه منجق، اینطوری به صورت کوک دوزی اول دور تا دور رو کاملا بدوزید تا مرز دوختتون مشخص بشه. اینجوری توی برش کارتون خب خیلی راحت تره و میدونید که دقیقا از کنار همین خطوط باید برش رو انجام بدید. یا اینکه میتونید این خطا رو ندوزید و همینجوری آجیل دوزی روی طرحتون رو شروع کنید. شما برای دوخت اپلیکه ها کاملا دستتون بازه، از هر متریالی که دوست دارید و موجود دارید میتونید به راحتی استفاده بکنید و هیچ ممنوعیت خاصی هم ندارید. حتی میتونید مثلا دور طرح و اول سنگ متری بدوزید، بعد بیاید توش حالا با هر دوختی که دوست داشتید پر بکنید. به طور کلی اگه که نخواستید دور طرحتون خط بیفته و دوست داشتید که با آجیل دوزی پر بکنید، حواستون باشه که موقع دوخت آجیل دوزی به هیچ عنوان از خط الگوتون بیرون نزنید. بعد از اینکه دور کارم دوختش رو انجام دادم میرم سراغ پر کردن قسمت داخلی اپلیکه با متریال نقره‌ای. حالا شما میتونید از هر رنگی که دوست دارید استفاده بکنید. من میام با متریال نقره‌ای که آماده کردم کارمو به این صورت چند تا متریال رو میندازم داخل نخ و سوزنم و دوختمو به صورت کاملا نامرتب انجام میدم. اصلا ترتیب متریال مهم نیست، هر دفعه 4 تا 5 تا 6 از متریال مختلف باید بندازید داخل نختون. دقت کنید این دوخت هر چقدر که نامرتب تر باشه خب جذاب تره. 2 تا نکته اصلی و مهم داره. یکی این که خیلی فشرده کار نکنید که متریال روی هم سوار شه و خیلی بخواد وقت بگیره، متریال زیاد ببره یا سنگین بشه. خیلی هم با فاصله کار نکنید. این 2 تا نکته رو اگه رعایت کنید در نهایت اپلیکه شما همینقدر خوشگله و چشم نوازه. چون اپلیکه های سایز کوچیک معمولا توی تعداد درست میشه، شما باید بتونید که سریع اجراشون کنید. بنابراین رعایت این 2 تا نکته خیلی میتونه براتون مفید باشه. برای دوربری کارم که اول دور کار رو خلوت میکنم، بعد میام با یه قیچی خیلی با احتیاط، جوری که حواسم باشه دوختم رو نبرم، دور کارم رو میچینم. شما هم اگر روی تور ژاپن کار کردید مثل من، فقط همین دوربری کافیه. به هیچ عنوان نباید فندک بگیرید چون تور ژاپن اصلا ریش نمیشه. اما اگر روی حریر کریستال یا پارچه آستری کار کردید، حتما در نهایت باید دور کارتون رو فندک بگیرید. در نهایت اپلیکه شما به همین زیبایی آماده میشه. حالا میتونید شکل مختلف ازش بدوزید و روی لباس و شال و روسری و کیف و کفش و هر جایی که خودتون دوست داشتید ازشون استفاده بکنید. برای نصبش هم فرض کنید این لباس من اپلیکه رو قرار میدم، با یه سوزن تگرد اول فیکسش میکنم، بعد با نخ همرنگ پارچم میام از لابلای متریالم کوک ریز میزنم به صورت کاملا نامحسوس و مخصوصا اطراف کار. حالا اگه اپلیکه بزرگتر بود قسمت‌های میانی هم حتما باید کوک بخوره، اما در اولویت اطراف کار هست که باید کوک ریز بخوره.
یه نکته دیگه هم بگم، بیس کارتون یعنی تور زیر، اون پارچه‌ای که روش کار میکنید باید همرنگ لباستون باشه. اگه لباس سفید بود شما از ژاپن سفید استفاده کنید، اگه رنگی بود از هر شیشه رنگ لباستون یا پارچه آستری نازک همرنگ لباستون استفاده بکنید تا دیده نشه. فندک هم که گفتم برای ژاپن به هیچ عنوان ما استفاده نمی‌کنیم چون که اصلا این تور ریش نمیشه. اینجا من پارچه هر شیشه رو به شما نشون میدم تا تفاوتش رو ببینید یه پارچه‌ایه که بافتش اینجوریه و لبه کار کاملا ریش میشه و نیاز به فندک گیری داره. و بعد از گرفتن فندکی که شما میتونید اپلیکر رو نصب کنید، ما جاهایی که میگم لباسمون رنگیه دیگه نمیتونیم از تور ژاپن استفاده کنیم چون تور ژاپن فقط رنگ سفید و مشکی توی بازاره. اما هر شیشه خب خیلی تنوع رنگی داره و یه جاهایی ما مجبوریم که از اون استفاده کنیم. امیدوارم این آموزشم براتون مفید باشه.